Hey there, ready to learn Persian the fun way? This video has three exciting parts. First, you'll hear the Persian sentences with no translation. Just listen and enjoy the sound. Then, each sentence will be repeated twice. And after that, you'll hear the English meaning once to help you understand. And finally, it's your turn. I'll quiz you to see if you remember what the Persian sentences mean. Let's get started. دکتر سارا در روستای سبز. سارا یک دکتر جوان بود. او در شهری بزرگ زندگی می کرد، اما یک روز تصمیم گرفت به روستای کوچک سبز برود. مردم روستا پزشک نداشتند و سارا می‌خواست به آنها کمک کند. وقتی سارا به روستا رسید، مردم با تعجب به او نگاه کردند. آنها فکر می‌کردند که یک دکتر جوان نمی‌تواند در روستا زندگی کند. اما سارا لبخند زد و گفت: من اینجا هستم تا به شما کمک کنم. اولین بیمار او یک پیرمرد به نام علی بود. علی تب داشت و خیلی خسته بود. سارا او را معاینه کرد و برایش دارو نوشت. بعد از چند روز علی بهتر شد و گفت: دکتر سارا، شما فرشته نجات ما هستید. کم کم مردم به سارا اعتماد کردند. او همیشه با مهربانی با بیماران صحبت می کرد. یک روز یک زن جوان با دختر کوچکش به مطب سارا آمد. دختر گریه می کرد و پایش زخمی شده بود. سارا زخم او را تمیز کرد و بانداژ بست. مادر دختر با اشک گفت: خیلی ممنون دکتر، شما زندگی دخترم را نجات دادید. سارا در روستا ماند و هر روز به مردم کمک کرد. او فهمید که خوشبختی فقط در شهرهای بزرگ نیست. خوشبختی در کمک به دیگران و دیدن لبخند مردم است. دکتر سارا در روستای سبز. دکتر سارا در روستای سبز. Dr. Sarah in the green village. سارا یک دکتر جوان بود. سارا یک دکتر جوان بود. Sarah was a young doctor. او در شهری بزرگ زندگی می کرد، اما یک روز تصمیم گرفت به روستای کوچک سبز برود. او در شهری بزرگ زندگی می کرد، اما یک روز تصمیم گرفت به روستای کوچک سبز برود. She lived in a big city, but one day she decided to go to a small village called Sabz. مردم روستا پزشک نداشتند و سارا می‌خواست به آنها کمک کند. مردم روستا پزشک نداشتند و سارا می‌خواست به آنها کمک کند. The people in the village had no doctor and Sarah wanted to help them. وقتی سارا به روستا رسید، مردم با تعجب به او نگاه کردند. وقتی سارا به روستا رسید، مردم با تعجب به او نگاه کردند. When Sarah arrived in the village, people looked at her with surprise. آنها فکر می‌کردند که یک دکتر جوان نمی‌تواند در روستا زندگی کند. اما سارا لبخند زد و گفت: من اینجا هستم تا به شما کمک کنم. They thought a young doctor couldn't live in a village, but Sarah smiled and said, I'm here to help you. اولین بیمار او یک پیرمرد به نام علی بود. اولین بیمار او یک پیرمرد به نام علی بود. Her first patient was an old man named Ali. علی تب داشت و خیلی خسته بود. علی تب داشت و خیلی خسته بود. Ali had a fever and was very tired. سارا او را معاینه کرد و برایش دارو نوشت. سارا او را معاینه کرد و برایش دارو نوشت. Sarah examined him and prescribed him some medicine. کم کم مردم به سارا اعتماد کردند. کم کم مردم به سارا اعتماد کردند. Little by little, people began to trust Sarah. او همیشه با مهربانی با بیماران صحبت می کرد. او همیشه با مهربانی با بیماران صحبت می کرد. She always spoke kindly to the patients. یک روز یک زن جوان با دختر کوچکش به مطب سارا آمد.
یک روز یک زن جوان با دختر کوچکش به مطب سارا آمد. One day a young woman came to Sarah's clinic with her little daughter. دختر گریه می کرد و پایش زخمی شده بود. دختر گریه می کرد و پایش زخمی شده بود. The girl was crying and had a wound on her leg. سارا زخم او را تمیز کرد و بانداژ بست. سارا زخم او را تمیز کرد و بانداژ بست. Sarah cleaned the wound and put a bandage on it. مادر دختر با اشک گفت خیلی ممنون دکتر، شما زندگی دخترم را نجات دادید. مادر دختر با اشک گفت خیلی ممنون دکتر، شما زندگی دخترم را نجات دادید. The girl's mother with tears in her eyes said, Thank you so much doctor, you saved my daughter's life. سارا در روستا ماند و هر روز به مردم کمک کرد. سارا در روستا ماند و هر روز به مردم کمک کرد. Sarah stayed in the village and helped people every day. او فهمید که خوشبختی فقط در شهرهای بزرگ نیست. خوشبختی در کمک به دیگران و دیدن لبخند مردم است. او فهمید که خوشبختی فقط در شهرهای بزرگ نیست. خوشبختی در کمک به دیگران و دیدن لبخند مردم است. She realized that happiness is not only in big cities. Happiness is helping others and seeing their smiles. دکتر سارا در روستای سبز. 3, 2, 1. وقتی سارا به روستا رسید، مردم با تعجب به او نگاه کردند. 3, 2, 1. کم کم مردم به سارا اعتماد کردند. 3, 2,